جن عاشقه. تو باعث شدی شوهرش از این بدش بیاد؟ آره؟ تو باعث شدی؟ آره. ها؟ آره. گفتی چند سالته؟ 100. خب از چه طریقی اومدی عاشق خواهرم شدی؟ دوست داشتم. از چه طریقی؟ دستتو بکش کنار، به قرآن دستتو میگیرم میبندم مثل گوش کنید. کسایی که دارن این اختلافات تو زندگیشون دارن، اختلاف دارن تو زندگیشون، این جنا باعث میشن، خب این جنا، زن به مرد خیانت کنه، مرد به زن، من دارم میگم، و اینا بیان همدیگه رو ببینن، حالا مرد بیاد زن رو ببینه، زن بیاد مرد رو ببینه، حالا خلاصه برعکس، که اینو ببینه اینو طلاقش بده. خب ما این قدرت رو داریم. موقع محاکمه که میشه شیطان و انسان، خدا به شیطان میگه چرا بنده منو هل دادی به گناه؟ شیطان چی میگه؟ میگه من فقط وسوسهش کردم، میخواستش نره، هلش ندادم، هلش ندادم، فقط وزوز کردم، خودش انتخاب کرده. درسته یا نه؟ ما اشرف مخلوقات خدایی، باید حواسمون جمع بشه، به وسوسه ها گوش ندیم. شیطان هیچ موقع نمیاد اینو بذاره تو بغلت. شیطان میگه بردار، اینو ورش دار، بردار. میگه وردار، میگه وردار و تو ور میداری. پس اینو کی ورداشت؟ خودت ورداشتی. شیطان ور نداشت. اون موقع است که رفوزه میشی. پس حواستون رو جمع کنید، سراغ وسوسه ها نرید. هر موقع وسوسه اومد بهش میگم نماز قرآن بخونید. در روز شده یک صفحه، فرق نمیکنه زمانش کیه، نماز بخون با اخلاص، از خدا کمک بخوا، از خدا کمک بخوا. ندارید شیطان شیاطین نفوذ کنن به زندگیتون. هر موقع دیدید دارید به خلاف میرید، هر موقع دیدید وسوسه های شیطانی میاد سراغتون، هر موقع گناه میاد سراغتون، بدونید که شیطان بغلتونه. استغفار کنید، نماز بخونید. چه بدت میاد دارم این حرفو میزنم؟ آره دارم پتتون رو میریزم رو آب. فهمیدی؟ دارم پتتون رو میریزم رو آب. الان اسمت هم میگی مثل بلبل. چند سالته؟ اینجا چه غلطی میکنی؟ بدت میاد دارم آمارتون رو میریزم بیرون؟ به اذن خداوند یکتا کلیپ ها رو میبینید، حمایت کنید، لایک و کامنت. خاموشش کن. منو نگاه. اینجا چه غلطی میکنی؟ تا فرشت نکردم، تا داغونت نکردم حرف بزن. دیدی اون یکی رو چه بلای سرش آوردم؟ دیدی اونا رو؟ اسمت چیه؟ اسم جنی تو بگو، کلا سرم هست. اسم جنی تو بگو. خواهرمو تو اذیت میکنی. میدونستی خواهرم میخواد بیاد اینجا زهرا؟ آره؟ میدونستی زهرا میخواد بیاد اینجا؟ آره یا نه؟ آره؟ آره یا نه؟ آره. چرا در نرفتی؟ چرا در نرفتی؟ دوستش داری؟ آره؟ به چشمام نگاه میکنی و دارم من تو رو میبینم و داری دروغ به حرفم داری میگی بهم. من دارم میبینمت، تو حرف بزنی نزنی من دارم میبینمت. چرا در نرفتی؟ دوستش داری؟ میگی یا خفت کنم؟ ها؟ دوستش داری؟ دوستش داری؟ جن عاشقی؟ آره؟ جن تلسمی؟ تلسمی؟ دستمو ول کن، میدم دستتو میگیرن ها. تلسمی؟ از کجا آمدی؟ چشامو نگاه کن. از کجا آمدی؟ نیومدم. ها؟ نیومدم. پس چی؟ همزادشی؟ آره؟ همزادشی؟ نه. پس چی هستی؟ سر من نمیتونی کلا بذاری. ببین من کلا سرم هست. بس دیگه، خسته شدم باهاتون حرف زدم. زود باش. کی فرستاده تو رو؟ خودت میخوای یا فرشت کنم نابودت میکنم ها. چیزی نمیتونی بگی؟ شیطان اینجاست؟ شیطان اینجاست؟ شاید.
خواهرمون ضعیفه میلش. بیا به دستشو بگیر، دست خانومتو بگیر. بفرستیمش بره بچه‌ش هم اذیت میشه. تو باعث شدی شوهرش از این بعدش بیاد؟ آره؟ تو باعث شدی؟ آره ها؟ آره. گفتی چند سالته؟ 100. خب از چه طریقی اومدی عاشق خواهرم شدی؟ دوستش دارم. از چه طریقی؟ دستتو بکش کنار، به قرآن دستتو میگیرم میبندم مثل صلیب شوکر برقی میزنم کیف کنی ها. کی فرستاده تو رو؟ از چه طریقی اومدی؟ زود باش. نمیدونم. نمیدونی از چه طریقی اومدی؟ آره بینامونشونی؟ از طریق طلسم اومدی. درسته؟ آره. ها؟ پس دیدی من اگه دومی رو بگم نابودت میکنم، گردنتو میشکنم. بقیه‌اش هم خودت بگو. کدوم فامیلش گرفته طلسمو؟ کدوم یک از فامیلش طلسمو گرفته؟ دستمو نگیر. زنه. ها؟ زن. نمیخوای حرف بزنی، داری منو بازی میدی. سری کی گرفته طلسمو؟ زود باش. ببین یه جن خوب، مثل جن خوب حرف بزن، منم اذیتت نکنم. آمار بده بعد پوشو برو. نمیدونم. شوهرش این رقیب عشقیته داداش. این رقیب عشقیته. ازش بدم میاد. آها الان تازه حرف دلش باز شده. رقیب عشقیه؟ خب بگو، حرف بزن، داره میشنوه. اسمت چیه؟ از موسی بدت میاد؟ خیلی. چرا؟ چون رقیبته؟ آره. خب احمق، اون اینو گرفته، این با این ازدواج کرده، تو بعدن اومدی و تو از اون بدت میاد؟ ازش بدم میاد. چرا؟ چون زهرا رو دوست داره؟ زهرا هم دوست داره؟ داشت. الان نداره یعنی؟ نمیذارمش. چی؟ نمیذارمش. زهرا الان دوستش داره یا نه؟ دیگه نداره. چرا نداره؟ من نذاشتم. ببین بعد این زنت خب اختیارش الان دست خودش نیست، دست جنه و الان دوستت نداره، میگه من نمیذارم دوستت داشته باشه، بعد تو رو وادار میکنه که به تو بی محلی بکنه، بعد تو هم کاری که نباید بکنه رو میکنی و بعد میشه خیانت و بعد جدایی و بعد زهرا میمونه و تو بچه‌تو میگیری و میری و زهرا میمونه با جن عاشق. دوستای رفیق نیمه را بشی؟ پس کمکش کن. لوری گفتی کمکش کن، غیرت دارید شما، آدم با غیرت هستید، کمکش کن. این جن نذار نفوذ کنه تو زندگیتون. با عشق محبت میتونی نابودش کنی. به خدا بارها گفتم کسایی که مشکل خانوادگی دارید، حالا تقصیر زنت بود اشکال نداره، ولی زده گوش کن دارم حرف میزنم. حالا تقصیر زنت بود مشکل، آقا مرده، اب نداره، شاید شیطون رفته تو جلدش. یه پیشونیشو ماچ کن، معذرت خواهی کن. واسه زن و مرد غرور معنایی نداره. این کارو بکن، بذار کمر شیطان بشکنه. یا خانم شوهرت یه چیزی گفته، تو غرورتو بذار کنار، برو پیشونیشو ماچ کن، بگو عزیزم آره اینجوری شد دیگه. با هم راحت باشید تا نتونن اینا نفوذ کنن. هر مشکلی دارید به هم بگید، به خدا قسم اشتباه میکنید. بیا یه ذره ازش غافل شده، کلی بلا اومده سرش. چی بگم، یه خسته شدم. حالا که اعتراف کردی و با هم حرف زدیم، الان چیکارت کنم؟ رهام کن. رهام کن. رهات کنم که چیکار کنی؟ میخوامش. پیشش بمونم. نه بابا، گنچه و گلدون و آینه شمدون رو میخوایم عروسیتونم بگیرم؟ عروسی بگیرم؟ چه پرزو خاک برسه، میگه عروسیمونم بگیر. باشه الان یه عروسی باست بگیرم، خودت کیف کنی. آبجی زهرا، آبجی زهرا، با زهرا دارم صحبت میکنم. آبجی زهرا میدونی چی میگه؟ میگه من باعث شدم که زندگیت بپاچه. زهرا قوی باشه، زهرا تو قوی باشه، تو اشرف مخلوقات خدایی ها. دیگه نیست. باش، من داداشتم دارم بهت میگم، من کنارتم. زهرا خودتو نباز به اینا، به بازی بچه‌ت و شوهرت از دست میدی آبجی. من کنارتم، قول میدم.
با هم دست به دست بدیم کمرشو بشکنیم. نه تاس اهل بیت علیهم السلام هم اینجا کمک میکنن. آقای امام زمان اینجا حضور دارن. به صلوات بفرستید. آفرین آبجی کمک هم کن. تنها نذار منو با این پلید زاده 100 ساله است. من 4000 ساله 8000 ساله قتال کردم. این 100 ساله رو بذار با هم بکشیم بره. به خدا بهت قول میدم آبجی گلم. بهت قول میدم زندگیت برمیگرده. الان تسخیر شیطانی جنی نمیفهمی چی داری میگی. بهت قول میدم. ببین مهم اینه یه چیز بهت میگم مهم اینه که اختیار آدم دست خودش نبود. منظورم میفهمی؟ مهم اینه که دلش جای دیگه نبود. دلش با تو بود. حالا یه ذره وسوسه شیطان شد هرچی دست خودش نبود. اگه دست خودش بود من خودم کمکت میکردم که طلاق بگیری. فهمیدی؟ طلاق خونه حرف طلاقو میزد؟ قطعش کن. بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. آقا بار دیگر با مشکلی مواجه شدیم که بندگان خدا از طریق طلسم خانم جن عاشق داشتن و میخواستن جدا بشن با اینکه بچه کوچیکی هم داشتن. به اذن اجازه اراده خداوند اومدن و پاکسازی شدن. حالا نحوه درمانشون و رضایتشون از دهن خودشون میشنویم که انشالله کلامی باشه واسه کسایی که میخوان پاکسازی بشن ایمان داشته باشن به خدا و اهل بیت علیهم السلام. سلام و عرض ادب اولا خدمت همه کسایی که دارن ما رو میبینن و همینطور شما جناب حاتمیان. بله من متاسفانه یه مشکلی توی زندگیم پیش اومد که باعث شد هرچند که من با عشق خیلی زیاد ازدواج کرده بودم که نتونم هم الان بالاخره تونستم این کارو بکنم و درونم اون عشق و محبت نسبت به همسرم بیدار شه و از هم بله حتما چرا که نه و امیدوارم کسایی که واقعا چنین مشکلاتی دارن به دعاگر و این چیزا مراجعه نکنن، واقعا به خدا و قلبشون مراجعه کنن که واقعا از همه چیز بهتره. از ما که راضی هستی؟ بله خدا